که دارم توی این نمی‌کنم خیلی فوت کمیه، یعنی اون صدای با حجم خیلی زیاد نمیخوایم تولید کنیم. من حالا یه ذره از میکروفون فاصله میگیرم با حجم بیشتر که این به اصطلاح دیستورت نشه. به نظر من هیچ نیازی نیست این صدا رو تولید کنه. هم این مقدار پارازیتاش بیشتر میشه، هم نوازنده خسته میشه، نفس زیادی میبره. وقتی صدا رو بشه جمع و مغزدار تولید کرد با حجم مناسب و متناسب با این ساز و این ساختمانی که میبینیم، به شرطی که همین که گفتم مغزدار باشه به اصطلاح، یعنی اون فوتی که میکنیم عمدهش بشه صدا. این خیلی به نظر من مطلوب تره و حالا خواهیم دید که در صداهای اوجوقیست ما یه محدودیتی از نظر شدت صدا داریم که اون وقت اگه صدای بممون خیلی قوی باشه، یه عدم تناسبی در واقع بین صدای بم و زیر به لحاظ حجم صدا خواهیم داشت که این یک اشکال در کار نوازندگیه.